همین روز یکی از زمزمه‌های من بود و ننوشتمش امروز در این فایل. 2 حرفه‌ای بودن زنها در ایران. آن دسته از زنها به درجات مختلف نزد هر یک حرفه‌ای هستند. حرفه‌ای در چه؟ در ضدیتی که آن را حق خود می‌داند این زنها. و سپس جمله یکی از استادان ما که تیتر دکترای او بود یادم آمد. حرفه دانشجو بودن که طبق یکی از مکتب‌های جامعه شناسی آن را بیان کرده است. یادم آمده بود. پیوست‌ها، روله‌ها به زبان درست صف می‌کشیدند در من. رفتار و گفتار زنی که مرا زاییده از زمزمه بود آن لحظات امروز که منتهی شد به واژه حرفه و حرفه‌ای بودن. و در دقایق آخر قبل از نوشتن این بار امروز در این فایلم دریافتم که خصوصیت بخش مهمی از مردم ایران همین است. حرفه‌ای بودن در ضدیت. بی جهت نیست اصطلاح با پنبه سر بریدن. یک نمونه از حرفه‌ای بودن زن ایرانی در بیان ضدیتش برای لباس حق پوشاندن به آن این است: هر وقت کمرت درد گرفت به شوهرت بگو تقصیر اونه. خانم شهر کا به من گفت. پند مادرش بوده به این خانم. حالان که مادر این خانم اهل ادبیات و از خانواده‌های بازرگان بزرگ ایران که در لبنان و آلمان آن زمانها سرمایه و رفت آمد دارند و در عراق بود و همچنین آخرین سمتش در دوران قبل از سال 57 معاون شهردار بودن شهرشان بوده است. به دلیل این حرفه‌ای شده تا این حد که حتی دانشجوهای ترم دوم یک مؤسسه عالی با استاد دکتر از کشور فرانسه که من باشم بیان دارند در سر کلاس این خطوط رو واضح ننوشتم و حذف میکنم. دیروز و روز قبلش با خودم گفتم و این بار در ارتباط با دکتر صدیقی که من همان رفتاری که دانشجوها با دکتر صدیقی داشتم در آن دوران 56-57 و شاید قبل از آن را تجربه میکنم. با 3 ترمی که در مؤسسه عالی درس دادم. همچنین همان صفات مردم ایران را که دکتر صدیقی در پاسخش به آن سوال بیان کرد: قدردان نبودن مردم ایران. سوال این بود: مردم ایران صفات خوب دارند و برای شما بدترین صفت آنها چیست؟ در شماره نشریه‌ای که به دکتر صدیقی اهدا شده بود در صفحات اول آن این مطلب را خواندم، همچنین که دکتر صدیقی پدر جامعه شناسی ایران است. نام آن نشریه یادم نیست و بیش از 200 صفحه مقالات مختلف داشت و در یک کتاب فروشی ایرانی در پاریس خریدش کرده بودم. همچنین صفاتی که رضا شاه در مورد مردم ایران برشمرده است را تجربه می کنم. در پستی بردیا دوست فیسبوک پخش کرده بود آن را. دورویی، دزدی، صفات مردم ایران و رضا شاه گفته بود نمیتوان با بنا کردن وزارتخانه‌های مختلف این صفات را برچید. رضا شاه درست گفته، چون مردم فرانسه را شناختم چطور با هم رفتار میکنند و با هموطن خودشان. در نتیجه تا حال به حد شنیده‌ای در ایران و اون هم از زبان فرد و افرادی و به این طریق هویدا می شود خودشان در مکتب حرفه‌ای شدن خود را تعلیم می دادند که با تعجب در مورد فردی بگویند عجب حرفه‌ایه. متعجب شدن آنها خواهید فهمید به دلیل کنجکاوی آنها بوده برای شناخت روش حرفه‌ای شدن و به حدهای اعلای حرفه‌ای بودن شدن ارتقا می‌دهند خود را این افراد. پی حرفه‌ای شدن در ضدیت یعنی فساد و جامعه خود را فاسد کردن. همین روز و ساعت 17:16 چندین روز پیش و باز دیروز این یافتم در من طنین کرد. 2 ایرانی‌ها فقط ماندن را می‌شناسند، نه رفتن را. جالبه که چند لحظه پیش پست زیر را در یکی از دو کانال تلگرام کتاب که عضو هستم خواندم، چون در کل در مورد ماندن و رفتن است. آن را می‌آورم در زیر به نوشته گاوالدا، زن نویسنده فرانسوی.
کتابخانه علمی. همیشه از غم کسانی حرف میزنند که میمانند و میسازند، اما هیچ وقت به غم آنهایی که میگذارند و میروند فکر کرده ای؟ نام متن دوستش دارم. پزشک عمومی هم است که گفت میماندی و اضافه کرد در فرانسه. در حضور دیگران در حالی که خانمش آمپول مرا میزد در آن محوطه پرده کشیده به عنوان محوضهای فردی برای دراز کشیدن بیمار، با آنکه کتابم سفیر را لااقل برای مقدمه آن خوانده بود. هدیه‌ای از من برای آنها، خودش و خانمش هر دو پزشک و همکار. با خودم گفتم خود به خود و چندین روز بعد 2 نقطه ایرانی ها فقط میخواهند بمانند در دنیا، حال آنکه بایستی رفت. رفتن با عبور کردن. معنا جایی ندارد در روح و روان آنها. ختم زمزمه‌ام با خودم. پزشکم چند سالی کم سن‌تر از من است. با بازخوانی نوشته گاوالدا در بالا به زیبایی آن پی بردم، چون پدرم از دسته دوم را به یاد آوردم. می‌گذارند و می‌روند. به هر گاوالدا سازندگی را همچنین جزئی از زندگی دسته دوم می‌داند. پدر من سازنده بود و در نوشته‌هایم نمی‌نویسم آنچه اساسی ترین سازندگی یک انسان یک مرد است در رابطه با زنش و خودش، چون به زندگی پدرم ربط دارد. سازندگی که موجب طرد شدن پدرم شد توسط برادر بزرگش و به بیان پسر بزرگ آن عمو، پدر آنها از آنها خواست از آن به بعد پدرم را علی آقا بنامند، نه عمو. و این زن لایق پدرم نیست و متاسفم برای پدرم. قبل از عمو و پدرم جوانترین برادر بود. اپیزودی جدید از سریال تحت درمان. خانم سوپروایزر به آقای روانشناس پل گفت: 2 نقطه. پس کاش که پدری رو که لایقش بودی می‌داشتی. پل پدرش را کاملا از خود راضی بیان کرد با شرح خصوصیت‌های اصلی پدرش. ساعت 18:18 همین روز است. تصمیم گرفتم این جملات زیبا از دهان آقای روانشناس پل در سریال تحت درمان را بیاورم در این کتابم. خطاب به سوپروایزرش، به آن خانم، او گفت: 2 نقطه. حرف زدن با کسی که لازم نیست بخصوص برجسته باشه، کسی که سختی کشیده و میتونه حرفامونو گوش کنه. ختم گذر. آنقدر اپیزود امروز از زیبایی تکان دهنده بود سراسر که برای اولین بار دوست داشتم ضبط میشد توسط خودم. در جمله کمی قبل پل گفت در مورد بیمارهاش: 2 نقطه. ما میتونیم برای معنا به آنها کمک کنیم. ختم گذر. کلمه معنا فوری جذب گوش من شد. در خوانش سفیر کتاب اولم از روی نمونه کاغذیش دیدم نوشته‌ام: 2 نقطه. دیگری معناست. در حاشیه کتابم با مداد نوشتم: چه زیبا. همانطور که بحث‌زده شدم از نوشتن این جمله در کتابم سفیر، در خوانشم از کتابم در روی کاغذ: 2 نقطه. تقدس مکان ندارد. آنچه هست در سفیر نوشته‌ام. تقدس مکان ندارد. ساعت 19:42 است و همین روز می نویسمش و یک دفعه در من حضور پیدا کرد که جمله مشهد امیرشاهی در سال 56-57: 2 نقطه. شاپور بختیار را تنها نگذارید. یکی است با ایران را تنها نگذارید. و لحظاتی پیش یاد سفر زیارتم به ایران افتادم تا با ایران تنها باشم در گیومه. بعد از دیدن عکس بر زمین افتاده ندا آقا سلطان بود در صفحه اول بزرگترین روزنامه فرانسه، لوموند. یک تابستان بود و بعد از 17 سال به ایران سفر کردم بدون اینکه بروم برادر و مادر را ببینم و برای آنها کادو خریده بودم، ولی دلم دوست نداشت آنها را ببیند. کادوها را به کسان دیگری دادم. آدرس هیچ کدام از اقوام نزدیک که خاله ها باشند را نداشتم. شاید اگر آدرسی داشتم به دیدار یکی از آنها می روم. بعد از بازگشت به فرانسه 2 هفته بدون اراده گریه کردم. سربازهای قد بلند مسلح را دیده بودم. صحنه وحشتناک در سر 4 راه در آن شهر. حضور آن افراد مسلح ترس برانگیز بود و از این شرایط برای
برای من ایران بودن آنقدر سنگین بود که آن اشک‌ها ریخته شدند. امروز جمعه 25 مهر 99. پس از افزودن چند خط برای کامل کردن مطلب در مورد برادرم در صفحه قبل جستجویی در گوگل در مورد واژه کنفیکون انجام دادم. خوانده بودم اخیراً در متن لینکی در گوگل که فیکون معنایش قادر بودن فرد به کن است. فرد از طریق خداوند قادر به کن می شود. امروز یکی از سمت در مورد معنای این واژه را در این کتابم می آورم. قبل از نوشتن این بار در این متن پیام حساب کاربریم را تغییر دادم. این واژه آن را خاتمه می دهد. جانشین شدن به میهن، شجریان و کلمات قبلی که باقی ماندم قبل از آن احتمال همان هاست که چند روز است برگزیدم. 2 نقطه. ایران خورشیدی تابان دارد، دل پاس پیمان دارد تا جان دارد. متن ویکی‌شیعه چندین نکته اساسی در بر دارد. یکی اینکه معنایی که در بالا نوشته شده در مورد کلمه فیکون را در بر دارد که خداوند خطاب به بهشتیان بیان می کند. دیگر اینکه در مورد تولد غیرعادی مسیح، آفرینش و وقوع قیامت به کار رفته است در قرآن. تولد غیرعادی مسیح تولد ثانی من است. این نکته در معنایی که اهل سنت به واژه کن فیکون می‌دهند در زیر آمده است و جمله برادرم خطاب به من که جمله خداوند خطاب به من است همین است. خدا میگه باش. آخرین تماس تلفنی برادرم را با این جمله خاتمه دادم برای بستن دهانش که معجول بود و خشونت در بر داشت و گفت همش که تو حرف میزنی. به برادرم گفتم در متنی که نوشتم به دادیار دادم که شکایت مورد قبلی مرا بسته بود و سقف خانه‌ام ترکیده. به این دلیل نوشته بودم خدا از دهان برادرم در باغش در گلمکان به من گفت باش. برادرم آنچنان بغض‌زده شد که لال شد و حس کردم میخندد. میدانم که هنوز باور ندارد به واقعیت تجربه نفسانی من و خود داند. اهل سنت معتقدند 2 نقطه. یا به این شکل که خطاب به شیء موجود لفظ کن را استفاده می کند تا حالت آن شیء را تغییر دهد. ختم گذر و این واقعیت دارد در مورد وجود من که تحت تجربه نفسانی قرار گرفت و حالت آن تغییر یافت با روند کیمیاگری. خواب هدیه طلا دریافت کردن از دست مادر بزرگم طرف مادری و طلا رمز کیمیاگری تحقق امر معنوی است. کیمیاگری به منزله فرافکنی سیرورت درونی که در آن طلا رمز تحقق امر معنوی است. جمله یون که در سفیر آورده‌ام. عجبا. همین چند روز پیش جستجویی در گوگل بار دیگر در مورد کلمه سیرورت و با کلمات دیگر یونگ در جمله بالا به گوگل دادم و متنی را خواندم که چند خط آن را برای پریان با تلگرام ارسال کردم و امروز واژه کن فیکون مرا برد یونگ را آورد، در حالی که در مورد تغییر حالت شیء موجود با امر کن و امر فیکون در این متن می نویسم. مطلب مهم دیگری در این پاسخ ویکی‌شیعه خواندم. معنای ما خط تیره بین ما بین ها را دارد. سفیر از ما بین شدن من می گوید. روله به زبان دولوز برای من ما بین است و نه هنوز، نه خط تیره هنوز. به زبان هانری کوربن ما بین است برای من این معنا را به آن واژه ها می دهم. پیوست، نه خط تیره هنوز. در متن ویکی‌شیعه هنوز را در فایل سیو آن قرمز رنگ کردم. هنوز به معنی نه خط تیره هنوز. خط متن ویکی‌شیعه کن فیکون در قرآن و روایات و اشعار فارسی. عبارت کن فیکون به معنای باش پس موجود می شود. در 8 آیه قرآن درباره موضوعاتی چون تولد غیرعادی حضرت عیسی، آفرینش و وقوع قیامت به کار رفته است. یعنی خداوند هنگامی که چیزی را مقرر کرد و فرمان هستی آن را صادر کرد فقط به او میگوید موجود باش. آن نیز فوراً موجود می شود. همچنین در روایتی از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده که خداوند در بهشت خطاب به
بهشتیان می‌فرماید من به هر چیزی کن موجود باش بگویم آن چیز موجود می‌شود. اینک این مقام را برای شما قرار می‌دهم تا به هر چیزی کن بگویید آن چیز محقق گردد. شاعران فارسی زبان همچون عطار، مولوی، سعدی و نظامی در اشعار خود همین عبارات را با مضمون قرآنی در مورد خداوند به کار برده‌اند. 2 قضای کن فیکون است حکم بار خدای، بدین سخنی در نمیتوان افزود.